در این قسمت سفری می‌کنیم به استان زیبای لرستان و گوشه‌ای از آثار تاریخی این سرزمین کهن در قلب زاگرس مرکزی رو با هم می‌بینیم. خوش اومدید به قسمت دوم از ویدیو لرستان. در کنار رودخونه کشکان زیبا هستیم، شهر پلدختر. قرار امروز بریم شمال شرقی پلدختر، یه غار باستانی تاریخی است، غار کوگان. اون غار رو ببینیم و چند تا پل تاریخی و یه آبشار هم توی منطقه هست که با هم دیگه میبینیم. سارا هم لباس رزم رو پوشیده برای کوهنوردی. سرده هوا؟ آره خیلی سرده. داریم میریم منطقه سردسه که اونجا سردتره. آره اونجا سردتر از پلدختره. پلدختر مرکز شهرستان پلدختر در جنوب غربی استان لرستان در فاصله 100 کیلومتری خرم‌آباد واقع شده. نام این شهر از روی پل باستانی بجامانده از دوره ساسانی گرفته شده. در گذشته به این شهر جایدر و پاپیل گفته میشد، اما از سال 1308 خورشیدی به پلدختر تغییر پیدا کرد. این شهر به دلیل قرارگیری در ارتفاع 650 متری از سطح دریا دارای تابستان‌های گرم و خشک و زمستان‌های معتدل و نسبتاً سرد است. هشتاد کیلومتر به سمت شمال شرق پلدختر میریم. در مسیر غار کوگان کاروانسرای چمشک ساخته شده. این کاروانسرا مربوط به دوره صفویه و جزو 54 کاروانسرای ایرانی ثبت جهانی یونسکو است. در زمان صفوی به دستور شاه عباس اول برای رفاه حال کاروانها 999 کاروانسرا در تمام مسیرهای ارتباطی قلمرو صفوی ساخته شد. ازتون ممنون میشم که اگر ویدیوها رو دنبال میکنید و هنوز کانال رو سابسکرایب نکردید، دکمه سابسکرایب و زنگوله کناری هم بزنید تا اولین کسی باشید که ویدیوهای جدید گذاشتیم با خبر بشه. رسیدیم پایین دست غار. حدوداً بیشتر از 200 تا پله است که بریم بالا. یه رودخونه هم اینجا داریم. استان لرستان به عنوان بخشی از منطقه زاگرس به واسطه شرایط مناسب زیست یکی از کهن‌ترین زیست بوم‌های جهان به شمار میره که در دوره‌های مختلف فرهنگی و تمدنی استمرار داشته. رسیدیم ورودی غارهای کوگان، دستکنده های که توی دوره اشکانی ساخته شده. غار کوگان سازه‌ای دستگند در کوه کوگان با 2 طبقه و متشکل از اتاقها، راهروها و مخازنی برای نگهداری آب است. این غار احتمالاً در آغاز به صورت اشکفتی طبیعی در دل کوه وجود داشته و در دوره اشکانی به وسیله انسان توسعه داده شده و به معماری منسجم و شکیل صخره‌ای کنونی تبدیل شده.
ارتفاع دهانه و مسیر ورودی به این غار از سطح زمین بیش از 50 متر است. مخازن آب در اکثر اتاقهای غار به منظور مهار، هدایت و دفع آبهای ناشی از نزولات جوی که در گذشته از سقف غار چکه می‌کرده ساخته شده. مسیرهایی نیز برای هدایت این آب در بعضی از اتاقها دیده میشه. شیارهای لبه مخازن احتمالاً برای مسقف کردن مخازن با الوارهای چوبی برای استفاده حداکثری از فضای اتاقها ساخته شده. دسترسی به طبقه دوم غار از طریق فضایی با ابعاد 3 در 4 متر و صعود به ارتفاع 5 متری امکان پذیر است که احتمالاً در گذشته از طریق نردبانی چوبی انجام می شده. سقف بیشتر اتاقهای غار مسطح بوده و در بعضی اتاقها طاقهای مازه‌دار یا هلالی شکل به منظور جلوگیری از ریزش قطرات آب از سقف و همچنین به منظور عایق رطوبتی، صوتی و حرارتی ساخته شده. فقط در یکی از این اتاقها پوشش سقف به صورت سنگچین هلالی شکل تا حدودی سالم مونده تا بعد از ریزش آب از طریق این دیواره که در تصویر می‌بینید به درون مخازن منتقل بشه. این مهندسی دفع آب رو امروزه در ساخت تونل ها میتونیم ببینیم. پشت این طاق اومده از این قسمت خارج میشده. این قسمت خطی معلومه، باز توی سقف هم اگر چیزی بوده از این قسمت به سمت آب انبار هدایت میشده. تخریب شده خیلی از قسمت ها. با اینکه هنوز اطلاعات دقیقی از کاربری این غار به دست نیومده، ولی کارشناسان احتمال میدن به دلیل وجود مخازن آب و دور از دسترس بودن این غار پرستشگاهی مذهبی مربوط به الهه آب یا میترا باشه. در زمان باستان ورودی اصلی غار طبق شواهد و پله‌های سنگی از اتاقهای بالایی بوده که با فلش مشخص کردند. خب ما برگشتیم از غار کوگان پل دختر، اومدیم پل باستانی پل دختر رو ببینیم.
استان لرستان با رودخانه‌های پرآب و مهمی همچون سیمره، کشکان و سزار یکی از غنی‌ترین شبکه‌های آب‌های روان ایران رو در خودش جای داده. این سرزمین در طول تاریخ همواره نقش کلیدی در برقراری ارتباط میان مراکز مهم تمدنی داشته. لرستان نه تنها در مسیر ارتباطی شوش و اکباتان در دوران باستان بوده، بلکه بعدها راه ارتباطی میان بابل، تیزفون و بغداد با اصفهان نیز از طریق شاپورخواست یا خرم‌آباد امروزی برقرار می شده. وجود رودخانه‌های خروشان و دره‌های عمیق سبب شده تا پل‌های بزرگ و شگفت انگیزی در این منطقه ساخته بشه. آثاری تاریخی که بخشی از اونها تا به امروز پابرجا مونده و جلوه‌ای از مهارت و نبوغ معماری گذشتگان رو به نمایش میگذاره. پل دختر در ورودی شهر پل دختر از سمت شمال بر روی رودخانه کشکان ساخته شده. بخش زیادی از این پل به دلیل سیلاب‌های خروشان در گذشته‌های دور تخریب شده و فقط یک طاق از این پل دوری ساسانی به یادگار مونده. ارتفاع این پل از سطح زمین حدود 18 متر هست. نام محلی این پل کرودت به معنی پسر و دختر است. از پل دختر 56 کیلومتر به سمت شمال شرق میریم. پل کلهره معمولان یکی دیگر از پل‌های باستانی این منطقه است که بر روی رودخانه کشکان ساخته شده. قدمت این پل هم به دوره ساسانی برمیگرده. مصالح ساخت این پل به مانند اکثر پل‌های باستانی بجامانده از زمان ساسانی، سنگ، آجر و ساروج هست. با توجه به کتیبه بجامونده در ضلع غربی پل کلهر، این پل در سال 984 میلادی در دوران بدر بن حسنوی بازسازی شده. ابوشجاع رودراوری در ذکر وقایع سال 996 میلادی به ساخت پل توسط ابونجم بدر اشاره کرده. وی نوشته در همه سال در راه مکه بخشش فراوان و کثیر الصدقه بود و اموال زیادی برای ساخت آبانبار و ساخت پل صرف نمود. وی در کوهستان‌های بلند و مسیرهای سخت راه می‌ساخت و بدین وسیله راه‌های دور را نزدیک می‌کرد. مشابه همین کتیبه در ضلع شرقی وجود داشته که در زمان ساخت تونل‌ها متاسفانه از بین میره. حسنویه خاندانی شیعه مذهب از کردهای برزکانی ایران بودند که از اواخر سده 10 میلادی به مدت 60 سال در دوره پریشانی خلافت عباسی در ایران بر بخش‌هایی از کردستان، لرستان و خوزستان امروزی حکومت می‌کردند. این مسیریه که سالیان سال ازش استفاده می شده، از روی پل رد می شدن، از اینجا می اومدن پایین تا حالا زمانی که دیگه رضا شاه این دوتا تونل رو میزنه و مسیر به اون طرف انتقال پیدا میکنه، مسیر اصلی. بریم بالا حالا این مسیر باستانی رو ببینیم با هم. تونلی که رضا شاه درست کرده اون سمت، این طرف جاده هم یه قسمتی از مسیری که از روی پل باستانی رد میشدن. ببینید سنگای تراش خورده بسیار زیبا، معماری معروف ساسانی و
این سنگ‌های قلوه‌ای که با ملات بین دیوارها و پیهایی که درست می‌کردن توی اون زمان می‌ریختن. این قسمت کاملا دیگه ریخته. باید از این جای باریک برم بالا ببینم میشه یا نه. این قسمتی که زیرسازی شده میخورده به این سمت و از اینجا میرفتن سمت بالا. یواش بریم ببینیم به چه شکل. ببینید کامل سنگ رو تراش دادن این قسمت تا این مسیر رو درست کنن. به خط کوفی نوشته شده. ببینید این قسمت کامل رد می شده و هی تاق زدن این قسمت هایی که خالی بوده تا برسن به روی پل و برن اون سمت رودخونه. در مسیر برگشت به پل دختر آبشار زیبای افرینه رو می‌بینیم. این آبشار از 2 رود چمشک و افرینه تشکیل میشه و بعد از گذر از دره‌های پرپیچ و خم چولهول به رودخونه کشکان میریزه. در سال 1304 شمسی به دستور رضاشاه پل افرینه بر روی همین رود در مسیر جاده جنوب به شمال ساخته شده. پل گاومیشان یکی دیگه از پل‌های باستانی این منطقه است که در 27 کیلومتری غرب پل دختر قرار داره. در بالادست این پل رودخونه سیمره و کشکان به هم می‌پیوندند و رود کرخه رو تشکیل میدن. طبق سنگ نوشته تاریخی شکسته شده در نزدیکی این پل، اینجا نیز در سده 10 میلادی به دستور بدر بن حسنویه بازسازی شده. در دوره صفویه و قاجار نیز این پل مورد بازسازی و مرمت قرار گرفته.
امیدوارم که از دیدن این ویدیو لذت برده باشید. ویدیو دریاچه مهارلو رو میذارم بالای صفحه، پیشنهاد میکنم که حتما ببینید. لایک و کامنت یادتون نره. تا ویدیو بعد، بدرود.